قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا لعلكم ترحمون. صدق الله العلي العظيم. یک صلوات بخوان محمد و علی. عزیزانی من، موضوع اسمو آواز مایه دیگن، موضوع اسمو درباره زندگی الهی و یک زندگی توحیدی است. یک بسیار اهم موضوع اگر ما شما توجه کنیم و زندگی خدایی را مابین پیدا کنیم، بسیار مسائل ها حل میشه، بسیاری از مشکلات برای انسان سهل معلوم میشه، ریزه معلوم میشه. انسان هیجان زده نمیشه از ریزه سے ریزه مشکل. انسان بعضی یاد میکنه که ریزه سے ریزه مشکل هیجان زده منشیره، استراب منه، مضطرب منشیره، از بین مبرشیره، نگران منشیره، بیچین منه. لیکن اگر شما که ذات پروردگار عالم اتصال برقرار کنی، که خدا رابطه خو برقرار کنیم، مسائل انسان حل میشه. یک صلوات بخوان محمد و علی. یک صلوات دیگر بخوان. صحیح شد. لذا زنی من باید که از ما ساعت بورین یک دو سه شو کی منده در خدمت شما باشم و بتونم بعضی از مطالب ها را ترانسفر کنم و منتقل کنم. انسان که خدا رابطه خو برقرار کنه، بسیار زیاد مسائل ها حل میشه. ما گفت دو نکته را در امام ارگای نصیرآباد درباره رشد و ترقی انسان ها گفتم و بعضی توضیحات را و بعضی مطالب در اشرای اول گفتم در زیر آیه عرفانی که یا ایها الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا لعلکم ترحمون. دو نکته را باید توجه داشته باشید. برای رشد انسان ها دو چیز بسیار مهمه که اول روزم ما گفتم در خدمت بعضی از عزیزان. یک عبادات، یعنی اگر میخوایی رشد معنوی داشته باشی، اگر میخوایی کمال طرف کمال بری، عبادات را باید انجام بدی. نماز، روزه، زکات، خمس و عبادت به معنای وسیع شی. هر کار نیک، هر خدمت به انسان ها این مگه عبادت. حتی گفتم راه رفتارم دیروز گفتم که راه رفتارم انسان میتونه در عبادت تبدیل کنه. لیکن متاسفانه ما شما در عبادت در دو مشکل گرفتار میشیم و امکان شسته، بلکه قوی امکان شسته. یک که امکان داره در عبادت بود غرور مبتلا شدیم یا در تکبر مبتلا شدیم. غرور و تکبر تقریبا یک معنی میگیریم. یا امکان داره ما شما از طریق عبادات به عجب مبتلا شدیم. تکبر او شو در خدمت شما گفتم که انسان تکبر لمس مونه، مشاهده مونه که اونو فلان شخص متکبره. انسان های دیگه فرموگه ما که دزو ملاقات نمونه، ما که دزو گپ نمیزنه. چرا؟ او متکبره، توق مونه، از حرکات سکنات چی، از کردار چی متوجه میشه، غرور داره یا متکبر شخص است. لیکن در مقابل چی یک مصیبت دیگه ای که عبادات مشمول ممکنه دامنگیری از مشونه او عجب است. عجب یعنی یک اندرونی احساس برتری. ما خو بسیار خوب آدم هستم، ما خو بسیار مؤمن آدم هستم، ما خو بسیار بهترین انسان هستم. دیگه چون باشه زنی من کمر انسان را دو چیز میده مونه. یک غرور
امی تکبر یک عجب یعنی چی؟ در دیگه معنی بگم عجب یعنی خودغرض، یعنی در درون از خود خو یک خودغرض انسان است که تمام کردارش از سر تا پایشی مگه ما صحیح دیگه تا هم غلط ہے. البته کم ذره عبادات را کمی که کارهای خدا را انجام میده این سبب میشه که منیشی این مصیبت پیدا شده و این خطرناکه، بسیار خطرناکه. تکبر ممکنه بعض از افرادها شیر ایله بیده بگه انسان در تکبر مبتلا است مونم کچ ملاقات نمونه ایله بیده آیسته آیسته پراکند امو گرد چی که افراد است اونا پراکنده میشه. لیکن زنی من عجب یک مسئله درونیه. انسان خود خیال مونه که ما خوبم، ما خیلی عبادت را انجام دادم، ما در کارهای مذهبی پیش استم، ما در کارهای الهی پیش استم. در درون از خود خیلی داد میده خود خوره، ای شاباشی میده خود خوره. این خطرناکه، بسیار خطرناکه. زمینگیر مونه انسان را نمیله بال بوره. این یک چیز. دویمه میشم که میخوایم بگم در امام بارگاه نصیر آباد توضیح دادم، لیکن اونجا این نکات که امروز در خدمت شما نگفتم، نو نکات است. دویمه چیزی که برای رشد انسان ها ذریه و بلاهای مشکلات در عبادات انسان در می مبتلا میشه، در ماما مبتلا میشه، لیکن در بلاهای انسان خدا را میگه خدا ای خدا توی تر، ای خدا. اقتصادی مشکل ما خدایا مشکل از بر حل کو. مصیبت های مختلف مشکلات حال شما گرفتاریار الا ماشاءالله هر کدام از ما یک مشکل داریم، هر کدام از ما یک مشکل اقتصادی داریم، یک مشکل مریضی داریم، یک مشکلی یک است مختلف است. لیکن مشکلات بلاها فایده داره. بلاها انسان را از خود د عجب مبتلا نمونه، د خودی مبتلا نمونه، د تکبر مبتلا نمونه. انسان رو میره به طرف خدا. این تجربه کنین زنی من که انسان کی بریجی بلا مایا مشکلات کی مایا انسان طرف خدا توجه نه. البته بسیار کم افراد است و کم ظرف انسان باشه که د بلا هم خدا را یاد نکنه. همیشه بازیار که در آخری لمحات موت است یا سکرات موت مینگرنه یا ناجوری را مینگرنه او بسیار کم افراد است که خدا را یاد نکنه. البته او زندگیش را اسمشیش هم تاثیراتی داره. یک نفر بود تقریبا حدود 23 سال در سیول اسپیتال بود. یک نفر کانسر بود، مریض جگرش کانسر شده بود. عادی لکنار بیشی عادی بیشندن بیشی عادی بیشی بینظمیه دیگه نه. خب مو تقریبا 23 سال 24 سال که است پیش اونجی رفته بودی سیول اسپیتال. یک بنده خدا مریض بود، کانسر شده بود، جگرش کانسر شده. جگر کی کانسر میشه کمرا آماس مونه دیگه آو پیدا او بیچاره رشته دارایشی از کنارشی ایله داده بودک و در گوشایش واکمین گاو کی موبایل نبود دیگه، واکمین ارده بود. در آخری لمحات بود اور میگفت گانا گوش کن. در آخری لمحات اور میگه گانا گوش کن. در حالی که دزی حالتی مشکل مو باید چیکار کنیم؟ خدا را یاد کنیم دیگه. انسان مشکل کی گرفتار میشه خدا توسل به خدا مونه. ما امروز میخواهیم که مشکلات را از یک نگاه دیگه برای شما بیان کنیم. بلاها را اینا بحث های عرفانی است. زنی ما خود ما عارف نیستم، از علما شنیدم امور میخواهیم در خدمت شما بیان کنیم تا یک تأثیری برای خود از من باشه. لیکن نمیشه قبل نبزی مگم زنی من بلاها که وقتی ما در مگم در امام بارگاه نصیر آباد هم گفتم مرحله اول اینیه که از مسجد که رفتی، از مجلس رفتی دیگه توجه کو که تو چقدر گواهی از مبری تو سر کرده، چقدر ما باید از این بعد زندگی کو دایرکشن سے تبدیل کرم. اگر جو که تو بودی، اگر امو بودی، همو هیجان زده والا انسان بودی دیگه تو کامیاب نشدی. تو ٹیم از برم ضایع کردی، ٹیم از خود خم ضایع کردی.
باید در حالتی باشیم که ازش که رفتیم چنج باید باشیم، چنج باشیم. بلاها که در دعای ندبه رو ما میخوایم کم ذره توضیح بدم. دعای ندبه صبح جمعه که دعای ندبه میخوانیم، ندبه دعا یعنی دعای ندبه دیگه. ندبه گفته ندبه یعنی یک ناله کو، یک فریاد بزن، دعای ندبه میه دیگه. ندبه کنان که یا کنعان که یعنی در حالت گریه، در حالت سوز، دعای ندبه میه. در دعای ندبه عزیزانی من توجهی که ما شما باید طرف داشته باشیم ایه که ما دعای ندبه و میتر روایات این نکته توجه که شاید گوش نکرده باشیم. درست موضوع لفظیات ندارم یا موضوع ذاکرین ولی که نمیتونم جلب کنم امو خواهش امور نیره چیز، لیکن مطالب های مهم را باور کن بعض اوقات د خوب ما خدا نخواسته خود نه بڑایی کیسته این ازی پیشکش شنیدیم، توجه میخوایم شنید. یکی از خصوصیات و امتیازات دعای ندبه علمیه که شما توجه دلاو میده به طرف بلاهای اهل بیت، مصیبت های اهل بیت. شما دعای ندبه رو بر بخوانید، از مصیبت های آخر مگم از مصیبت های انبیاء علیه السلام شروع میشه، از مصیبت های امام زمان علیه السلام. این دعای ندبه رو بر خوب دقت گوش کنید یا دقت بخوانید. معنیش است که ما شما بری بلاهای اهل بیت علیه السلام را طرف توجه بدیم. علمکم که معنی چی فایده داره، یعنی این که طرف بلاها و مصیبت های اهل بیت علیه السلام توجه کنیم یعنی چی؟ خب چیکار شد؟ این ان شاء الله میشه اگر بهتنم در باره بلاهای اهل بیت مطالبی ارز کنم که مفید که ثابت شنه و یک نتیجه بگیریم برای ذات خوب، برای وجود خوب، وجود معنوی خوب، برای روح بس خود خوب. لذا زنی من وقتی که میگم مطالبی که مهم است واقعا مهمه، یعنی ما درو از خاطر زی درو زیاد درو تکرار منم که مهم است توجه کنیم. ما میتونم کاپی پیست کنم، ما میتونم کاپی پیست کنم از یک کس عالم همتر با این بریش بگو. یک نفر بود بیچاره یک زمان مود قم میخندی گاه بود شروع بود او مو کس جمعه کس بچا کی جمع شد تقریر مکدی تمرین منی عالم جونیور بچا کی مایا کی تازه قم داخل بشه باز مو اینا تقریر یاد میدی جمعه بگی هر چی بگی چون از بعد روی بری مردم تو بسیار مثلا نمیتونی بگی اینجا هر چیز کاپی پیست کو. باز یک نفر بیچاره بس کاپی پیست کرده بود عرفانی درابطی را، باز اون گفت که فول چخشور فول ناله مکد حتی ایتن گفت که اس ازاخانه ابو طالب میں متام خنده کردی مفتی قدرم کاپی پیست نکو دیگه نه که اس ازاخانه ابو طالب میں تو خود خانه فلانی شته خانه ازمش شته امین جی کم در تبدیل مکدی. لذا زنی من میتونه انسان کاپی پیست کرده باید بگه، لیکن وہ تحلیل میخوایم کنم، میخوایم بیان کنم یک چیز تحویل بدم. کار از باید، د کار اجتماعی باید، د کار سوسایتی که است باید توجه داشته باشه زنی من که بلا کد انسانی مومن زندگیشی یک جایه. سوالی پیدا نمیشه که یک شخصی خدا کنه بلا نباشه در زندگیشی، مصیبت نباشه. سلسله موی دوست حلقه دام بلاست، علامه طباطبایی رحمت الله علیه میگه سلسله موی دوست حلقه دام بلاست. این سلسله موی دوست که تو در طرف خدا موری حلقه زده تو را دام بلایا بلا. هر کی در این حلقه نیست یعنی دامی از بلا نیست، فارغ از این ماجرای فارغی. یک نفر بود در کراچی وقتی ما رفته بودی کراچی تقریبا یک 7 سال پیش بود، بیچاره ما هر کاروبار دیس میزنم نموشه یک دو نموشه درو یک دو نموشه تو بیا د دکان یگو دعا بخوان یگو نثار کو یگو چیز کو که سودار شونه گفت ما بسیار ای کوشش مونم فقط بلایا نموشه زندگی میں یک دو نموشه. ما گفتم تو زیارت اشرام میخوانی گفتن گفتم دنیا زیارت اشرام مگه اونجا هم گفتن نصیر آباد اللهم اجعل محیا محمد و آل محمد.
تا تو گفتی که زندگی از محمد و آل محمد قرار بدی، یا لبیک یا حسین بگی صحیح معنی البته موشی تو زندگی مشکلات اجین است در فارسی میگه مؤمن زندگیشی اجین است یک جاست با بلاها البته نوعیت در کیالی در خدمت شما مگم. لذا باید این روز توجه کنیم امشب که اهل بیت را بلاهای شی که برای اهل بیت بلا ما یعنی چی؟ برای کربلا برای امام حسین که بلا آمد بلای عظیم یعنی چی؟ این چطور بلا بود؟ چی فایده داره؟ و ما هم خود باید استسته آماده کنیم. دو بلا هست زنی من توجه کنیم، دو بلا دمنی روایات دو بلا و دو گرفتاریار را توجه داده. یک بلای ترفیعی مگشره یعنی مبر طرف بال مبر انسان را. یک است بلای تنبیهی که انسان بچه تنبیه منه میزنگو کار منه. تنبیه یعنی سزا، یک بلای سزا یک بلایی است که انسان را مبره طرف بال کست مبره. بلای تنبیهی که تنبیه منه کفاره گناه زن ریزه گناه کده باشی کفاره شرمین کرنی دی دنیا جواب شرمین کرنی دمزی دنیا البته بعضیا مین کرنا بعضیا نمین کرنا. اگر دیدی زنی من که در زندگی تو بلا آمده، ناجوری هم ده، قرضدار شده، مشکلات هم ده، تنشن هم ده، بس متوجه شو که یک جای لنگ بوده یک جای گو کار کده که این مشکل تو را دامنگیر تو شده، این گرفتاری دامنگیر تو شده توجه که نظر منی بسیار مهمه. لذا بلای تنبیهی اکثر شیزانی من برادرانی من خداوندی متعال میخواه خوب دقل باشه میخواه چوب بیزنه شمور دمزی دنیا بنده خوب خورد چوب میزنه. خدا لطف منه بریز مشمو که بعضی از بلاها بری منازل منه لطف است ای. چرا؟ چون خبر خداوندی متعال که اگر ما این بلا را امروز بریزی نازل نکردم او بلای آخرت بسیار خطرناک ہے، او بلا بسیار دائمیه. این بلا که ما تو یک شو در تب گرفتار منم یک شو تو سے ناجور مشی تو میگیری ما اینی قصد گناهی ترکیه سے مبخشم اینی قصد کیسے هم کارهای بد که کده اونها جبران چینمیه. ازا این بسیار خوبه تنبیه منا خدا مشموره چوب میزنه. یکی از بزرگوارا بود که نامشی یک صلوات بخوان محمد و آل محمد. علامه نخودکی در حرم مطهر امام رضا کی بورین اون طرف شی امو طرفی که زری که مریضار کی خواو میده کم ولا بورین اون میجی دفن است دان درگم دفن است. یک بسیار واقعیت عارف یک بسیار عجیب انسان در خیال من امی بوده که اگر غلطی نکنم خدا نخواسته نام یا امی بوده یا آیت الله فاخر بوده یا امزینا بزرگوارا کسته بوده. یک صلوات دیگه بخوان محمد و آل محمد. خلاصه یکی امتی علماء بوده شاید باید زباد مانور کرد یک روز نماز صبح قضا کرد یک روز نماز صبح قضا شد خدا چوب زد چیره بلا کس بریشی اورد. لذا بلاهای دی دنیا کی بریز مشمو تنبیهی یعنی تنبیه منه خوبه. دمنی آرمی دیگه نه اگر تو یکو امو 2 سال نه کی کمیشن کی تو درو باید پاس کنی کاکول فلان را غلطا فشتونه بهتر مفهمه. خب اگر یکو غلطی کردی تو تنبیه منه چی امو سپاهی یا امو صوبیدار تو را اذیت منه کی سمروز تو سر مگبو از بعد تو متوجه میشه که این صوبیدار که مر اذیت کرده بود که 3-4 یک 12 15 مرتبه مر اٹک بیٹھک کنو خو این ماده کمیشن باید برسید کپتن میشد. این خوب از زنی من خدا اگر مو از این انگل بلا را تو کنی که یگو تنبیه کرده بس بور سوچ کنی که خدایا
من کدام کاری غلط کردم که امروز تنبیه مشم درو امروز درو این مصیبت بریز مامده پس انسان دوباره هم از او کاری بد خو کسته دیس خو کسته اله میده هم خدا شد چوب زده. امام علی علیه السلام منی دعای ندبه کمیل چی میخوانه زنی من مو دعای کمیل امی سرسری میخوانیم دیگه. آجکل خود دمنی امام بارها دعای کمیل خواندم نموشه موشه لیکن تمام مورا قرآن خوانی تمام قرآن خوانی مورا تو تامونه 4-5 نفر بیچارم چند نفر شته یا آقای اشرف که دونجی میخوانه که چند نه جوان یا پیر اونایی که رفتن نمیتونه دیگه قرآن خوانیه. الما مگم که بعضیا که سبری گوری چاول که بارها ما گفتم ایر مگم ازانی من بارها برای گوری چاول ایر قصه شمونم که در زمان رسول خدا یک داستان شده بود موش ما برای یک دنه بوٹی چاول خود رو بازی میدی جنگ مونه. لذا این دنیا اگر بلا آمد او دنیا بلای شکست بچاو میشیم و خدا میخواد که ما ازش بچاو شیم. خدا رحیم است زنی من چی میگه امام علی علیه السلام در دعای کمیل و هو بلاء و مکروه قلیل مکروه یسیر بقاؤه قصیر مدته. این دنیا بلایش قصیره قصیر یعنی قصر که نمازم نصفه میخوانی کمه این بلا کم است در دعای کمیل میگه. بعض امام که استم قربان ازی بزرگوار شدم که فکیف احتمال لبلاء الاخره بلای آخرت رو ما چطور تحمل کنم. بلای آخرت چیست؟ وجلیل وقوع المکاری فيها وهو بلاء تطول طولانیه و بلاء تطول مدته مدت از طولانی است و یدوم مقامه و جایگاه از طولانیه دائمی است. لذا پروردگار عالم کی مایا مور شمور بعض اوقات کی بلا بر سر از مایا نانا فقان نکو زانی من خب امین جی ماتا امام برگان اسلام آباد گفتم بعضی هم که در یورپ فلان جای اونا گناه مونه شراب بخوره فلان مونه ذکر ها مونه خب بریزنا بلا نمایا دو جواب داره بریزنا یکی کی بلا ها نویه چی فرق داره. در کالیفرنیا که است آجکل بدترین آتش زده شده که تقریبا حدود 30,000 ایکر که است زمین در خانه ها در خورد یک بلایی تر طبیعی بلایی. یک دفعه است بلا به معنی ازیست که خدا میگه تو طرف از من توجه نکو. گفتم نه بلا کی مایم انسان میگه خدا انسان یورپی ممالک را یا یک انسانی بدبخت را یک انسانی گناهکار را اصلا خدا میگه تو ما در نعمت غرق برم. تو اگر یک کاروبار کنی کاروبار تو 4 گونه ما فایده دلاو منم اصلا تو طرف از من توجه نکو تو غرق بیمزی نعمت چو طرف از من توجه نکو. موشمو کی بریز بلا همایه باید ما توجه کنیم زنی من که خدا درو توجه من طرف ازمو طرف از این نقطه توجه کنیم که خدا توجه من طرف ازمو توجه کده ازا ناله نکنی فغان نکنی ناجوریه ٹھیک خدایا جور کو مرا لیکن گیله نمونم استو طلبکار نیستم استو من گیله نمونم شکایت نمونم ٹھیک ہے صحت و سلامتی را دعایش میخوایم لیکن خدایا تو مورد توهین قرار نمیدم. فقط مور دیده بازی مگر فقط مور دیده که بری از مصیبت میری فقط خانواده از مور دیده فقط قوم از مور دیده. خب بابا تو یک دفعه توغم کنم که هیستری تو در کجایا هیستری تو همون تاریخچه زندگی تو چی کارا کرده که امروز در این بلاها مبتلا شده. یک صلوات دیگه بخوان محمد و آل محمد. امام علی علیه السلام در بحر الانوار و مرحوم مجلسی نقل کرده در بحر الانوار جلد 67 موقع که شیعه ازموره بسیار مهم است زنی من شیعه و دوستان ازمور کسته که اونایی خداوند متعال میخواه لطف کنه ایه که دمزی دنیا در بلاها مبتلا مونه. شیعه ازموره خداوند متعال در امزی دنیا در بلاها مبتلا مونه حدیث است و امی در منی قرآن هم کسته ما میخوانی
قرآن شال میخواین در خدمت شما اول حدیث میخوانم ان الله تعالی یطهر شیعتنا من ذنوبهم فی الدنیا بما یبتلیهم یبتلیهم بلاه مگه خداوند متعال یطهر پاک مونه شیعه از موره از ذنوب شی از گناهای شی فی الدنیا نگوده فی الاخرت فی الدنیا بما یبتلیهم به من المحن یعنی حتی امام علی علیه السلام در روی تایید منزانی من که بلا کی برای از شما مایا بعض اوقات از خاطری بعض از گناهای مایا از خاطر بعضی از کردارهای از مست از خاطر بعضی از جملات مست از خاطر بعضی از حرفهای مست از خاطر بعضی از حتی مو رفتوی مو که طرف گناهموری هم است القرآن چی مگامی حدیث را توجه که نزانی من اینا بسیار شیرین بحثها هست متاسفانه نمیشه که تمامیش توضیح بده قرآن مگامی حدیث را توضیح میده و ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم مصیبتی که امده کسبت بی ایدیکم شما توسط دستهای خود کسب کردین و یعفو عن کثیر پناه بزاد خدا چقدر اهل بیت ازمو و خود قرآن یک جمله بسیار ریزه است لیکن باور کن عرفا و مفسرین منی امزی آیت بسیار توضیح داده مگر بسیاری از گناها شما کسب کردین بلاها را از خاطر گناهای خود کو از دستهای خود کو ایدی یعنی کسبت کسب یعنی کسب کرده حاصل کرده از دستهای خود کو از دستهای خود کو کسب کرده آخرش یک جمله دیگه مگه و یعفو عن کثیر قرآن مگه بسیاری از افرادها را بس ما معاف مونه چرا این توجه دلاو من شما مگه اگر ما بعضی از بلاها را برای شما میروم از خاطر گناه های شما و یعفو کثیر ما از خاطر از لطف و کرم و رحمت خما شما کسا برای شما درو مبخشون و الا زنی من اگر خداوندی متعال از عدالت خو بیر کارم تماما از عدالت خو حساب کتاب مکنه کارم تماما حتی ششتو ازمو مسئله داره حتی فکر کدو ازمو مسئله مشکل ساز است حتی رفتو ازمو مشکل ساز است نفس گرفتو ازمو مشکل ساز است لذا دعا منی الهی عاملنا بفضلک ولا تعاملنا بعدلک خدایا تو کزمه کی حساب کتاب منی بفضل خو کنو نه بعدل خو اگر عدل خو کنه حساب کتاب کنه خدا مد بیا خالی حساب نفس کی مددم تو را امیر تو حساب کتاب شی بدی دیگه نعمت دنیوی الکو نعمت این اولاد نعمت زن نعمت شوی نعمت بابا پدر و نعمت دنیا خداوند متعال در منی حدیث قدسی خود چی میگه دیگه خلقت الاشیاء لاجلک و خلقتك لاجلی تمام کائنات رو ما برای تو خلق کردم لیکن و خلقتك لاجلی تو رو برای خود خلق کردم لذا زنی من برادرانی من خداوند متعال هم ایرم که تو کی برای تو بلاها نازل شده از خاطر گناهای توست لذا مواظب باش اگر یک وقت بلا اگر مایا زود برو کار غلط خور پیدا کو توبه کو مانند کی مانند بزرگا مانند که امام نامش پیدا کردم در خیال آن امی مرحوم نخودکی اصفهانی که یکی از بزرگان بود زنی من واقعا عجیب آدم بوده گفتم نه بزرگای اسمو عجوبه بوده عجوبه های زمان یک وقت چون خالی آدم مجلس بخونه مجالس حالات زندگی عرفا را حالات زندگی علما را تقریبا 7-8 جلد کتاب لکھائی شده خوب است زنی من که انسان کو علامات زندگی ازنا را مشاهده کنه که اینا چیکار کردن مانند یزید نخودکی مانند گفتم دیشو یک عجوبه زمان بوده کاشف الغطا علی خود تو شیخ انصاری رحمت الله علیه نظری از عجوبه را کاشف الغطا را رد مونن بعض میگه عجوبه خود چی درو یمو تواضع شده شو میده لیکن علما میگه خود شیخ انصاری هم یک عجوبه بوده واقعا عجوبه بوده این آخرین کتابی که مومی قید درس خارج موری ایر باید بخانی کتاب مکاسب و کتاب فرائض الاصول چرا باز تازه خود این کتاب فرائض الاصول و مکاسب شیخ انصاری بزرگوار دوباره باز دمنی درس خارج اونجا دوباره مورد بررسی قرار میگیره نظرات چر میره نظرات کاشف الغطا میره یا خود در زمان ازمو
اینا خود 200 سال پیش بود. زمان زمو که زمانی مطلب این تقریبا 60-70 سال بود، زمان صدام کی بود. خودی شهید باقر صدر یکی از عجایب بود، یکی از نابغه ها بود. شهید باقر صدر واقعا عجیب بود. کتاب القی سالیسر سخت ترین کتاب لیکایی مونه دمنی 2 ماه مو دمنی 2 سال بخانی شد. उमने 2 माह लिखाई करे वो 2 साल बाद भी खाली ताज़ा उन है कि बाज़ या कि ज़हीन नहीं है 2 साल बाद हम न फामिदा किताबी 2 माह रहा तवज्जो न फामिदा. एक नफर बंदे खुदा बुद फ़लसफ़ा खान को माँ बिस्यार फ़लसफ़ा खान दो बिस्यार खूब वक्त गिर एक दिगर आप एक चंद न इश्कालात की बरिश पड़ता हो कि न खान दो न फामिदो मसलन हिच्चम न फामिदो बुजुर्गाय از مویتر بوده واقعا. نخودکی یکی از افراد ها بوده که نخودکی اصفهانی گفتم که اگر رفتین حتما در حرم امام رضا طرف همونج که مریضا را چیزونه در خلم همونج قبر شی است. مگه ما در تمام عمر خو یک روز نماز صبح قضا کردم. یک روز نماز صبح ما کست قضا شد. مگه خداوند متعال در متناسب یمزو نماز صبح ما را کست چوب زد. و بلایی بر سر از ما آمد، یک بلای سنگینی بر سر آمد. توجه کردم، فهمیدم که ما نماز صبح قضا شد. اونا متوجه میشن، بزرگان متوجه میشن. ما شما بجای که متوجه شدیم از خدا که است طلبکار میشیم. یک صلوات دیگر میخوانم محمد والی. یکی از بزرگان که برادرم آقای شب زیاد شوق داره رجب علی خیاط کی بیس کرده امروز گفتم. رجب علی خیاط یک عام آدم بود لیکن ولی خدا بود. ولی خدا واقعا ولی خدا بود. عبادات انجام داده بود بغیر خواندو. قرآن را حفظ کرده بود. قرآن را مفهمید. آیت الله مرشد نجفیشی گفت که تو بیا ماشی امیر چک کنم امتحان کنم که چطور که است آیه قرآن را مفهمه یا نمیفهمه. منی مفاتیح الجنان کی تو کنی خو دعاها است واسه چی قرآن مست دیگه. منی بعضی دعاها کی تو اون کد اونار خوانده نمیتونست قرآن خوانده میتونست. پس پرسان که چطور قرآن تو میخوانی؟ گفت از منی آیات نور برمشه. ما میگم که آیه قرآن یک عام آدم بود. عالم نبود رجب علی خیاط. اینا این بزرگوار بود که خوش نقل مونه که ما در یک مجلس ما رفتیم مناجات میکردیم دعا میخواندیم ذکر میکردیم. ما یک روز در مجلس رفتیم که بشنیم دعا بخوانیم چند نفرات دیر آمد. مرکم جای احساس گرسنگی کردم گشنه شدم. آقای علی استاد عزیز از مو گفت که این گشنه احساس گشنگی کرد. باز گفت کم نان بیر نان کست اورد پنیر و نه پنیر و مکن و زیادت کرا یا مکم زنام خوردم. نان گرم بود مزدت مرا مزدت گفت که زیاد خوردم کم زیاد خوردم. خوب خلاصه نان که کم زیاد خوردم از او گرسنگی که ضعف بود از او بیشتر خوردم. انسان که مخرم ضعفش ختم شد بس دیگه او زیاد خورد. مگه باز یک لحظه بعد دعا شروع شد دیدم حال ندارم. گفت ما خب از اونجا فارغ شدم گفتم برو زیارت امام رضا علیه السلام بود یا الدیار نیه. اونجا رفتم. این قدری بنده خدا عجیب بوده که سلام میکرده جواب اهل بیت را میشنویده. جواب امام رضا را میشنویده. موږ السلام علیک یا علی ابن موسی رضا. هزار فکر د ذهن مو پیسې امدوم آقا برای پیسه امدوم برای عرصی امدوم برای ذکر. این مرفت آقا سلام میکرد برای جواب واقعا نمیتره برای جواب. او روز اونا جواب میده شیره لیکن این نمیشنوه. رسول خدا شیره مگه که مینگر نشیره کچی ملاقات مونه بزرگا بوده دیگه این بزرگا از مکد اهل بیت ملاقات میکردن. مگه رجب علی خیاط امروز زیاد
زیاد خوردی. ما شما وقت گفتم دیگه برای چاولی نظر که علما بروشه فلان بروشه چیکار کنی مثلا من تو کنی برای مجلس یا برای چاول چیکار کنی کمپریزن من یار مگه اگر مجلس سبا شاو مست پروا نداره میشو چاول نیه ای ازانی من د نصیر آباد ما گفته بودم این جمله را البته هیچ بلیگو کس خودم خواسته چک نکردم این د نصیر آباد بودم دمو دیاد نماز لذا موشو یک جبل خیاط برای یک قطره زیاد خورد رسول خداش تنبیه کرد توجه دینا بوده چرا تنبیه های از نه فرق مونه که تنبیه اسمو تنبیه های از نه فرق مونه اونها را جواب نمیده نمیگرنه موها دیگه بناها مبتلا میشیم به شرطی که متوجه شیم به شرطی که متوجه شیم بزنی من فرق داره تو ای رجب علی خیام که از جوان که اماد گام گفته بودم دمزی ما بارگاه شاید گفته بودم در زمان دیگه مای رمضان بارگاه گفته بودم که او جوان بیچاره مفت که مرا زن بدی یا امام رضا زن بس دیگه جوان شدم عرصی میخوایم تاکه امام رضا رفت منبر دید چیز ببخشید گنبد را دید یا امام رضا از تو زن میخوایم زن هیچ کارش خبر نشد آخری رفت دمزو زری که مریضا را خواو میده خانم نداشت بیچاره دیگر اموج گو ما خواو کردم خواو کدو اونجا میشه که بوریم خواو کدو نمیده آدم را یا دست کو یک مخصوص جایال جور کده بری خواو و زمان خواو نبود چرا چون که جوانه ممکنه میله کنه بال مونه کد پر بالچو ای گفت کجا خواو کنم گفت ما باید برم گیریم زو مریضا کسا منچ خواو شدم اونجا رسیا بود زمان رسیا بود رسید گیر گردن خوبسته کرد ما این منچ خواو بشد قرار خواو کرد صبحگاه آزان شد و بیدار شد بور نماز ماز بخوانم دیگه یکی بال شد رسید کند مردم خلق دیر شفا داده کجا بیاینچ تمام شد بر کالایش پارا کجا ما مریض نیم ما جای بیدار بسید منچ خواو کرد این را برد چیزا خادمه میره آمد گفت چی قصه مردم تو یگو ما مریض نیم خادمه رو چپ کرد باز خادمه هست نه بد اخلاق دیگه چپ کرد چرا تو مردم رو بازی دادی و ما بازی ندادم جای نداشتم همیشه میره بلیکیش قبل از داستان مو زمان که دی سی آفیس کارم کردیم که آقای منتظری شهید منتظری دوست بودی پکا اندوال دیگه از پیلی مو یک جای بودی موظف کسته ما چوچی گرفتیم یک 20 روز از دفتر آقای منتظری هم بریم پیسه هم نداشت یاری و 20000 تومان داشت خانه و بروری بود زمانه بود رفتی یک شو گفتی بیا برو شب بیداری کنی آرتی مو حال ما هر جایی خواب شم خادمه ما یا بیدار نه منتظری کجا شده شهید بزرگوار کجا شده این خواب شب داردی و شب بیداری من داشت البته خواب نمیتونی شب بیداری نتونست رفتم پیدا کدومی گیری مریضا نرفته بوده رفتم ده گیری زری تای زری نیه سجده مکده بوده مردم خلق ده عبادت ندارم خواب اونجا خواب مکده شهید این بزرگواره دیگه خب شهدا بی ترسلیش برد چی واقعا خوشا به حال چی این بیشاره که است میگره گرفتار نشیره ٹھپ مو نشیره ٹھپ کی کدی از بعد علم میدم برو دیگه نمیوی تکارا نکن ایخ نکده بود دیگه جای نبود آخری ماه گیری امام رضا علیه السلام هم گنبد شیر دل سی درد مونه شکسته میشه انسان دوار ده شکستگی بخواه گفت مولا هم دادون پس زن مرد ٹھپ کرد مرد زدک مو دوار از دل شکستگی باید بخواه صحیح عزیزم اونمونجی کسته یک نفر دستای خبری شانیش یش چی مسئله داره تمام داستان خو گفت او بود یک تهرانی تاجر بسیار کلان خبر ندارم که امام رای کده بوده نه خلاصه میگره شیره تهران کد خود خمیره دختر خو میده نصف جایداد را دنام شیمونه او خاندانی ترم میده مو دیشو گفتم همت خو باید بلند بیدی پروا نداره برای زنم باید دعا بخوایی برای کاروبارم باید دعا بخوایی برای اولادم باید دعا بخوایی البته دل شکستگی لیکن بالاتر گردوری مانی دی رجب علی خیاط که سلامی یزو خاندان نمیخواه مولا چرا سلام نمیدی
جواب نمیدی. رسول خدا میگه امروز زیاد خوردی. اینی قصد ایسیت بود. این بزرگای از مست. عزیزان من مو دیانچم باشه بلا اگر اماد از این از چوبهام که اولیاء الله خو که میزنه اونها قد از مو البته فرق داره. معنی دی که حضرت یونس علیه السلام را که منی شکم مایی برد، خب او یک نیزه ترک اولا کرده بود، گناه نکرده بود، یک توجهی نکرده بود. چیکار کرد؟ منی شکم مایی ورد زد اشت و خدا گفت اگر حضرت یونس داود منی شکم مایی دعا نمیکرد، توبه نمیکرد و این دعا نمیخواد لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین، تا خدا شاهد تا یوم بعث، یعنی بعث انده تا روز قیامت انده شکم مایی نشته باشه تا یک امی قیامت را. لیکن چونکه توبه کرد شیره آوردم. حضرت آدم علیه السلام وعده کرد که ما از جو از گندم نمیخورم. یک ترک اولا شد. البته گندم چیه اینا چیه ایناست که داستانهای دیگه داره، تفاسیرهای داره که ما فعلا نمیتونم بگم. رفت طرف از گندم توجه کرد، از بهشت رانده شد، بر شد، یک بلا بریش یک چوب زد چیره. حضرت یعقوب علیه السلام در منی خانهش یک نفر دستک داد، یکو غریب آمد شیر. حضرت یعقوب توجه نکرد چیره، ترکی اولا پیسه نداد. از خانه نبی خدا خالی دیست رفت. 20 سال فراق حضرت یوسف را شیر دجانش انداخت تا او توبه کرد و توجه کرد. 20 سال لذا زنی من مو اگر توخ کنی که یگوقت چوب مخری یگوقت گرفتار مشی توجه کنیم که خدا درو مو شموره چیکار مونه چوب زد از خاطر فلان گناه مو طرف ناموس مردم توخ کردی یگو بد گپ زده غیبت کردی چقدر مو غیبت مونی الا ماشاءالله تازه نیت رو خیلی کو. یک صلوات بخن محمد و آله. در مقابل یک بلای ترفیعیه که این مختص به اهل بیت درجه را بال مبره. اهل بیت صلی الله علیه و سلم دیگه ترکی اولا نیه. اهل بیت صلی الله علیه و سلم معنی دی حتی انبیاء صلی الله علیه و سوچ هم نیه. حضرت آدم گفتم وعده کرد که ما گندم نمیخورم. امام علی گفت گندم وعده نکرده بود که ما گندم نمیخورم. بعدم پور زندگی چی خورد؟ جو خورد. ابن اخنس پورا نام شاید ذهنم نیست. حنیف ابن اخنس بود. مای در دسترخوان معاویه میشنه. تو مونه که عجیب خوراکایی که بعضی خوراکار زندگی خنه دیده. گریه شروع مونه. مگه چرا گریه مونی؟ مگه خدا شاهده که از دسترخوانی است و سفره است و قبل از این ما در سفره علی ششته بودم که علی که سفرهش پهن شد واس شد او جو را که کدی زانوی خو میده کد منی آویش شد نرم شد و ما فریاد و بلند شد. اطرافیایش گفتم فرزند گفتم که چرا از این پیر مرد نمیرسی و او زمان عمر امام علی علیه السلام بود 63-64. چرا فریاد ازی نمیرسین؟ چرا یک نانی نرم نمیرین؟ یک روغنی نان کس نمیرین؟ حضرت آدم وعده کرده بود لیکن رفت طرف گندم. امام علی کس وعده نکرده بود لیکن گندم نخورد پورا زندگی خود جو خورد. دیده فرق تو خزانی من فرق تو. لذا برای اهل بیت کی بلاها مایا این بلاهای تنبیهی نیه، یعنی یگو چوب نیه. این بلاهای عزیزه که نار ممر به طرف بالا چون بحث فلسفیه. من فقط یک اشاره میدم اون وقت چون در کلاس آدم بیان کنه که کلاس فلسفه شده وجودی پروردگار علم لا محدوده اینا که ترقی مونه هی سفر از جاری است چون او لا محدود است پس سفرم لا محدود میشه. لذا برای اهل بیت که بلاها مایا لا محدود است، اینها امو مقامشی بلند میشه، اینها ترقی مونه. لذا من دعای کمیل از من دعای نطبه سبا شو توضیح میدم بس سمی قصد که بلاهای اهل بیت فقط یک اشاره میدم. دو قسم
بلاها که ما یعنی دو قسم است. یک گفتم یک بلای ترفیعیه، یک بلای تنبیهیه که او گفتم که یک چوب میزنه، یک بال میبره. بعضی از بلاها که برای اهل بیت علیه السلام مایه از خود کو محدودیت ها داره. برای حضرت یوسف کی بلامات، حضرت یوسف کی بلامات یک قسم بلا هست. برای حضرت امام حسین علیه السلام کی بلامات یک قسم دیگه بلا هست. نوعیت چی فرق نمونه، فقط حد و حدود باوندری چی فرق مونه. سباش رو میگم بسیار اینترستینگ است که برای امام حسین کی بلا مایه و برای حضرت یوسف کی بلامات چی فرق داره. یعنی برای حضرت یعقوب کی گفتم بلامات از خاطر جو سائل بود کی طرف توجه نکرد. برای حضرت یونس کی شکم مایرف او کم در ترک اولا کرد. لیکن برای حضرت یوسف علیه السلام کی در جوانی شی دمونی چاند دخته شد. خدا میخواه کارهای نظام یزوی میخواه که گوجایی که بیر سندر موشموره. ایدر بلایی که بر امام علی علیه السلام آمد، بلایی که بر امام حسن آمد و از عظیمتر بلاها دمونی میخوانی منی زیارت اشرام که عظیم بلا هست، عظمت بسیار عظیم بلا بر امام حسین آمد و این بلا از خود یک فایده ها داشت. از نگاه روایات ما شمرده خدمت شما سبا شو عرض بگو. یک صلوات دیگه بخوان محمد والا. عزیزان من، مو شما باید توجه داشته باشیم. در منی زندگی انسان نشیب و فراز مایه، توبال مایه. باید توجه داشته باشیم که کجا غلطی کردیم، جبران کنیم. اگر جبران نکردیم باز لطف خدا را تو کتو امین جمهور چوب میزه تا خود جبران کنیم. ها جبران از مو که جبران خدا فرق مو جبران که باید کنیم دیگه طرف از گناه داریم. خدا بخشید، جبران خدا میکتون بخشید. اونش در آخرت که یوم یفیر رسته اونجا مو شمور بچاو. لیکن ازانی من واقعا چقدر حیف است. بعض اوقات در پرایوت مجالس گفتن شنیده ها که مشاهدی قبل از وقت که مایم انت حیران مون. بعض واقعات که انسان میشنوه آدم حیران مون، تعجب مون، بسیار تعجب مون. وضعیت بسیار خرابه، حالات بسیار خرابه. محرم تیر شد، سفر تیر شد. وقتی امام زمان علیه السلام برای تخت چیشت عرصیه شروع شد. امزی مذهبی ها ازمو منی شما کشتین یا بالز خانم ها زن ها کشته. امتحانات گناه اون چیم شروع میشه که موت آیا انجام میدین یا نمیدی. سیزن عرصی در ماه ذی‌الحجه اون چه معلوم میشه که مو چیکار میکنه. بسیاری های ازمو فیل استین، فیل میشه زن من. دیگه مصیبت هم زیاد است، دیگه مصائب هم زیاد است. مشکلات در معاشره آدم لمس میکنه، یعنی مینگرده که اوضاع بسیار خطرناک. خدا مولا کنه که گو این دفعه قافله باید حدود تقریبا 4 سال 5 سال لگید معاشی کویتر وقتی که انالایز کردم، توجه کردم، شیشتم به قلم نوشتن شروع کردم و الحمدلله اونجا البته چاپ شد، قبولم کردن در جامعه المصطفى کتاب منافقین کی نشانه به زبان اردو حدود 3.5 صفحه کی تقریبا انترسیه صفحه تمام نشانیار گفتم. وقتی درو کتاب لیکایی گونم خو ما کتاب لیکایی گدم خو نظر مست دیگه. امروز ما دبر روی بری خو مینگرم یعنی معاشی است. نفاق زیاد شده، نفاق زیاده. البته نفاق عملی نه نفاق اکبر، یعنی منافقت اصلی نه، منافقت عملی که اس خود قسمت داره که من یزو کتاب ان شاء الله اگر بایر اینج تقسیم کنی شده مردم بخونه. خوب از من بای به طرف گناهای خود که کم توجه کنیم. خدایا اگر واقعا برای از تو بگو مصیبت نازل کردی مرد رو چوب میزنی، کم سے کم توجه هم دلاو کو که ما فلان گناه کردم. خدایا مرد در مصیبت ها توفیق بدی، در بلاها زخم بال ببر که ما طرف استو حرکت کنم، ما طرف استو بای
این مهم است. خدای توفیق بده که در بلاها ما طلبکار نشم، از تو گیله‌مند نشم، شکایت نکنم. معنی دی کی؟ معنی دی امام حسین علیه السلام. این بزرگواران در منی کربلا یک ذره هم شکایت نکردن، لب باز نکردن در شکایت، گیله نکردن. لذا این بلاها که بلاهای حضرت ایوب فتح کنه، که حضرت یوسف برایش فتح کنه، شکایت نکردن. چی مگه؟ روایت است دیگه، رضا بقضایک و تسلیما لامرک و ویلای. در اوج بلاها، در اوج مصیبت چی مگه؟ رضا بقضایک، راضی هستم بقضای است الهی. امزو خاطر مگه وقتی امام حسین هی که درو تیر مخورد چرا چهرهش نورانی تر میشد، چهرهش حشاش بشاش میشد، یعنی نزدیک میشد که خدا بیشتر نزدیک میشد. ما بریم مصیبت باید پیشنایمو امو قاشمو تمامو یک دیگه صورتیال که مگه گمش کردی کب نزد، لیکن اونا تر نبود. هی که درو بلا بیشتر میشد، درو نورانی تر میشد. چرا؟ چون متوجه بود زمین. بس یک کلمه مصیبت بخانم بری در زندان شام بری زمین. اگر حاجات دارین، اگر مشکل دارین، خدا را قسم بدیم که حضرت رقیه سلام الله علیها از اولاد خود دور هستین، اولاد ندارین، اگر قرضدار هستین، میشه باید خدمت حضرت رقیه سلام الله علیها. اول از ما همو عادت ما یک سلام که از ما بدین بری در سرزمین کربلا. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین. بلند السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. یا خدا چرا تو ای گناهکار خدا نمی کنی؟ خدای مهربان را صدا نمی زنی؟ چرا تو شکست دین خدایا نمی کنی؟ خدای کریم را صدا نمی زنی؟ مولا گناهگارم خطاکارم، خدایا آبرو ندارم مولا یا مولا تو را به حق 4 سال رقیه 4 سال حسین قسم میدم مولا دستی از مورم بگیر، یه لطفی کرم، یک لطف و یک نظر کرم بر اوضاع و احوال از مولا قافله عبدالله علیه السلام وقتی از مصیبت های بازار کوفه و شایان در زندان یزید لعنت الله علیه
عزیزان ای خدایا وقتی وداع رقیه نزدیک شده با امش زینب خواب میگرن زن من حضرت رقیه خواب میگرن بابای خود چند لمحه بعد کست تومایی که از من ملاقات می در بهش 4 سال استری بیدار بشه فریاد میزنه بابایم کجای پدرم کجای نالش بلند زینب مایا نور دیده برادر چی شده الان بابام اینجا بودم ما بابای بمیغایم پدر بمیغایم صدای ناله زندانیا بلند صدای سیرا بلند و محمد و حسین صدا میرسه به دم گوش یزید لعنت الله علیه ای خدا مختصر از کنم عزیزان سر ابا عبدالله را در تشت بگذار میره در خراب شایم سر امام حسین به طرف رقیه پرتاب منا بندازای ای خدا رقیه شاید شر حالی باشه بیا بابایم یک زمان بود ما در بغل استو میخوابیدم بابام بیای و تو در بغل از ما بخواب ریشه های امام حسین خونالود عزیزان صابونه صدای رقیه بلند صدای زینب بلند یک بار صدای رقیه دیگر خاموش ای خدا زینب کبرا نور دیده برادر امام سجاد بیا دیگر رقیه صدایش خاموش شده انا لله و انا الیه راجعون رقیه را در خرابه شام میل عزیزان وقتی همین قافله در سرزمین کربلا روز 40 میرسه شریعالی است عزیزان برادرم آمدم از سفر کرب و بلایا از سفر غم و اندوه از زندان شام لیکن برادرم خود دخترت رقیه را در زندان شام گذاشتم الا لعنت الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء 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 اللهم إنا نسألك وندعوك باسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم يا الله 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 خدایا این قلیل عبادت را از ما بکرمت قبول بفرما حاجات جمله مؤمنین و مؤمنات حاجات مجلس اهل مجلس بانیان مجلس برآورده خیر بفرما ملتمسین دعا اونهایی که التماس دعا کردن حاجاتشان را برآورده خیر بفرما پروردگارا گناهان ما گناهان والدین
गुनाहान ज़बील हुकूक मुझे बख्श बियामूस परवरदिगारा वहाँ की औलाद नदरन औलाद नरीन सालिहा इनायत भी फरमा खुदाया महाराज मुहिब्बान वाक़ई अहल बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम करार भी दे खुदाया बिहक़ इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम मरीज़ान इस्लाम मरीज़ मद नज़र बरादर अज़मों के सर अस्तावाई काजी खुदाया आई काजी लहजे थी ना एक दिगर काजी में आजी में परवरदिगारा बिहक़ इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम तमाम मरीज़ान शफ़ा इनायत भी फरमा खानवादाइश मुंतज़िर मोजिज़ा परवरदिगारा खुशहाली खुदाया दैज़ खानहा नसीब भी फरमा मुश्किलात इज़्दिवाज जवान हाल हल भी फरमा इमाम ज़मान रज़्म राज़ी इरशाद भी फरमा बिज़ुहूर आग़ाए हमरा बामदगी मुताजिल भी फरमा शुहदाए अज़ीज़ दरजात अशआली आली तर भी फरमा शुहदाए करबला महशूर भी फरमा और तमाम अमवात गुज़श्तगान शुहदा अल्लाहुम्मा यक़रऊल फ़ातिहा मअल इख़लास वस्सलवात।